سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این شیرینی نخودچیای خوشمزه رو ببینیم. یه شیرینی خونگی خوشمزه و خوش‌عطر که تو دهن آب میشه. درست کردن این شیرینی خیلی راحته. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: آرد نخودچی 200 گرم که اگه میخوایم بدون ترازو اندازه گیری کنیم میشه یه لیوان دسته‌دار فرانسوی پر و یه لیوان سرخالی. البته دقت کنین که برای اندازه گیری اول آرد نخودچی رو کمی هم بزنین و بعد کم کم با قاشق بریزین داخل لیوان تا حالت فشرده نداشته باشه و اندازش دقیق‌تر و نزدیکتر باشه به وزن آرد نخودچی دستور. نیاز داریم به 100 گرم پودر قند که پودر قندم مثل آرد نخودچی اول کمی هم بزنید و بعد بریزین داخل لیوان که برابر با حدوداً 2/3 لیوان. آرد سفید 3 قاشق غذاخوری که حدود 1/3 لیوانه. روغن نیمه جامد 60 گرم یا 8 قاشق غذاخوری که برای اندازه‌گیری این روغن یه مقدار از قسمت سفت روغن نیمه جامد رو که حالت مایع و شل نداره بردارید و بریزین داخل یک ظرف و بذارین با حرارت بخار آب در حال جوش ذوب شه و کاملا صاف و شفاف شه. بعد اینکه از داغی افتاد و به دمای محیط رسید قبل سفت شدن 8 قاشق غذاخوری پر ازش بردارین و بریزین داخل ظرف و بذارین داخل یخچال بمونه تا سفت شه که مقدارش میشه تقریبا کمی کمتر از 1/3 لیوان. روغن صاف قنادی 30 گرم که باعث میشه شیرینیاتون منسجم تر شه. اندازش هم حدوداً 1.5 قاشق غذاخوریه. میتونیم به جای روغن صاف قنادی از 30 گرم کره گیاهی یا مارگارین هم استفاده کنیم. و پودر هل 1 قاشق چایخوری پر. دوستای عزیزم، همونطور که تو ویدیو شیرینی پنجره‌ای گفتم بهتره برای اندازه‌گیری مواد شیرینی از ترازو استفاده کنید تا اندازه مواد دقیق تر باشه و نتیجه بهتری بگیرید. من مواد رو داخل لیوانم ریختم تا کسایی که ترازو ندارن هم بتونن از دستور استفاده کنن. فقط حواستون باشه که مواد رو به صورت فشرده اندازه‌گیری نکنید. خب برای شروع داخل یه ظرف آرد نخودچی رو میریزم و کمی هم میزنم تا از حالت فشردگی در بیاد و بعد 2 قاشق ازش برمیدارم و به جاش 3 قاشق آرد سفید اضافه میکنم. این کار باعث میشه که مواد شیرینیمون منسجم تر شه. خب حالا آرد سفید رو با آرد نخودچی مخلوط میکنم. برای درست کردن شیرینی نخودچی سعی کنید از آرد نخودچی با کیفیت استفاده کنید تا ناخالصی نداشته باشه، چون طعم و رنگ شیرینی نخودچی بستگی به کیفیت موادتون داره. همچنین قبل استفاده حتما آرد نخودچی رو یک بار از الک ریز رد کنید. خب حالا مخلوط آرد سفید و آرد نخودچی رو 2 بار الک میکنم. خب این از مخلوط مواد آردی. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یه ظرف روغن نیمه جامد رو میریزم. اکثر روغنای جامدی که تو بازار موجوده به صورت نیمه جامد هستن و داخل روغن نیمه جامد پر از حبابای هواست که باعث میشه اندازه‌گیریمون خطا داشته باشه. پس اگه ترازو ندارین از قسمت سفت روغن نیمه جامد بردارین و بذارین رو بخار کتری آب شه و کاملا شفاف شه و بعد اندازه‌گیری کنین. همچنین از روغنای نیمه جامدی که خیلی شلن و حالت مایع دارن اصلا استفاده نکنید، چون بافت شیرینی رو خراب میکنه. من این روغن رو بعد سرد شدن و اندازه‌گیری ریختم داخل ظرف و گذاشتم حدود 8 ساعت داخل یخچال بمونه تا دوباره سفت شه و 5 دقیقه قبل استفاده از یخچال خارج کردم. حالا روغن صاف قنادی رو بهش اضافه میکنم و کمی با هم مخلوطشون میکنم. چون روغن نیمه جامد شله و باعث میشه که در نهایت خمیر شیرینیمون شل شه،
بهتره که همراه روغن نیمه جامد از روغن صاف قنادی هم استفاده کنید تا شیرینی منسجم تری داشته باشید. حتی اگه روغن نیمه جامدتون خیلی شل باشه میتونید نصف روغن دستو رو از روغن نیمه جامد و نصف از روغن صاف قنادی استفاده کنید. خب حالا پودر قندم الک میکنم و اضافه میکنم. اگه دوست دارین که کم شیرین‌تر یا شیرین‌تر شه میتونید پودر قند رو کم و زیادش کنید. حالا یه مقدار پودر قند رو با روغن مخلوط میکنم و بعد اینکه کمی مخلوط شد با همزن دستی مواد رو میزنم تا صاف و یک دست شه. حین هم زدن پودر هلم به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. اگه دوست داشتین میتونید از پودر وانیل هم استفاده کنید. نیازی نیست که خیلی هم بزنید، در حد حدوداً 2 دقیقه. همین که به این حالت در اومد و حجیم شد کافیه. حالا مخلوط آردار رو طی 2 مرحله الک میکنم و به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. بعد اینکه کمی مخلوط کردم لیسک رو میذارم کنار و با دست ورز میدم تا روغن به خورد آرد بره. همینطور که میبینی این خمیر الان اصلا انسجام نداره و حالت پودری داره و خمیر این شیرینی با ورز دادن به انسجام میرسه. پس تا زمانی که به انسجام نرسیده و فرم نگرفته لازمه که ورزش بدین. نیازی هم نداره که بهش روغن اضافه کنین، چون اگه روغن زیادی اضافه کنین شیرینی بیش از حد چرب میشه و بافت پودری نخواهد داشت. بهتره که بدون دستکش خمیر رو ورز بدیم و به این حالت مثل رخش شستن و چنگ زدن لباس تا زمانی که فرم بگیره ورزش بدیم. بعد حدودا 7 دقیقه ورز دادن یه تیکه از خمیر رو بردارین و تو دستتون گوله کنین. اگه ترک عمیق رو خمیر ایجاد شد یعنی دوباره نیاز به ورز دادن داره. اگه ورز دادن خمیر براتون سخته میتونین بعد 1-2 دقیقه ورز دادن خمیر رو 1 یا 2 دور از چرخ گوش رد کنین. من 1 بار این کار رو انجام میدم چون با همین 1 بار خمیرم کاملا نرم و یک دست و منسجم میشه. پس اگه ورز دادن خمیر براتون سخته بعد 2 دقیقه ورز دادن از چرخ گوش رد کنین تا به این شکل در بیاد. بعد این کار خمیرمون کاملا نرم و منسجم میشه. ببینیم به چه حالتی در اومد خمیر، کاملا نرم و منسجم شد و دیگه اصلا نیازی به ورز دادن نداره. حالا خمیر رو جمع میکنم و میذارمش روی سلفون و روش رو میپوشونم و خیلی آروم کمی با وردن یا دست پهنش میکنم. میتونی خمیر رو داخل کیسه فریزر هم بذارین. خوب خمیر رو بپوشونید و بذارید حداقل 4 ساعت تو دمای محیط استراحت کنه. این کار باعث میشه که خمیرتون منسجم تر شه. خب بعد حدوداً 4 ساعت فرو با دمای 170 درجه سانتیگراد روشن کنید تا گرم شه. اینم از خمیرمون که حدود 4 ساعت استراحت کرده. برای درست کردن شیرینی از کاتر استفاده میشه، اما اگه کاتر نداشتین مشکلی پیش نمیاد، چون بدون کاتر هم میتونین به شیرینی فرم بدین که تو ادامه با هم میبینیم. خمیر رو به ضخامت دلخواه حدود 1 الی 1.5 سانت با توجه به اندازه کاتر هم باز میکنم. اگه سطح شیرینیاتون مثل این صاف نیست و روش خط افتاده، میتونید خیلی آروم دستتون رو چند بار بکشین روی سطح شیرینی تا کاملا صاف و یک دست شه. داخل سینی فرم کاغذ روغنی میندازم و اصلا چربش نمی کنم، چون این شیرینی نیازی به چرب کردن کاغذ روغنی نداره و خیلی راحت جدا میشه. خب حالا شیرینی ها رو کاتر میزنیم.
این شیرینی خیلی راحت از کاتر جدا میشه و اصلا بهش نمیچسبه چون بیش از حد بهش روغن اضافه نکردیم و شل نیست خمیرمون. اما اگه احساس کردین که به کاتر میچسبه و سخت ازش جدا میشه میتونین کاتر رو بزنید تو آرد و کمی تکون بدین و بعد ازش استفاده کنین. نیازی نیست که شیرینی ها رو خیلی با فاصله داخل سینی بچینیم چون حجم شیرینی هامون بعد پخت تغییر نمیکنه. اگه کاتر ندارین میتونین خیلی راحت خمیر رو تو دستتون گرد کنین و بهش فرم بدین و برای زیباتر شدن روش با کارد طرح بندازین. خب بعد اینکه خمیر رو کامل کاتر زدیم باقی مونده خمیر رو جمع میکنیم و در حدی که دوباره یه دستچه ورز میدیم و بعد دوباره مثل مرحله قبلی خمیر رو باز میکنیم و دوباره کاتر میزنیم. برای تزیین من میخوام از زعفران غلیظ دم کرده استفاده کنم. میتونیم با یه خلال چوبی یه خال زعفرونی بذاریم وسط شیرینی‌ها. برای تزیین میتونین از خلال پسته هم استفاده کنین. خیلی آروم خلال پسته رو فشار بدین تا بچسبه به شیرینی‌ها. خب حالا سینی و 15 الی 20 دقیقه میذارم طبقه وسط فری که گرم شده تا با دمای 170 درجه سانتیگراد بپزه و اصلا اجازه ندین که زیر شیرینی رنگش خیلی تغییر کنه. خب من اجازه میدم که شیرینی‌ها کاملا خنک شن و تا سرد نشده بهش دست نمیزنم چون خیلی سریع از هم میپاشه و خورد میشه. خب بعد اینکه سرد شد به راحتی از کاغذ روغنی جدا میشه. اینم از کیفیت شیرینی خوشمزه ما. این شیرینی بافت لطیفی داره و تو دهن آب میشه. اینم از رنگ زیر شیرینی‌ها. ببینین رنگش زیاد تغییر نکرده. اینم از شیرینی که بدون کاتر فرم دادیم. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.